ممنونم. مرسی. متشکرم. واسه بچه هامون چی قراره به ارث بذاریم؟ وقتی که این سوال پرسیده میشه، همه ماها، خود من هم به همین مسئله فکر میکنم. اولین چیزی که تو ذهن همه ما میاد پوله. خب مسئله مهمی هم هست. کم یا زیاد، دیر یا زود، همه ماها با این مسئله تو زندگیمون روبرو میشیم. پس اولین چیزی که به ذهنمون میرسه برای ارث پوله. حالا یه خورده اگه بیشتر فکر کنیم، یه خورده تو خلوت خودمون فکر کنیم، یه خورده بخوایم با کلاستر و فرهنگی‌تر نگاه کنیم به قضیه ارث، میگیم که من بچه‌مو درست تربیت میکنم. آره، اینم حرف درستیه. من بچه‌مو درست تربیت میکنم بتونه گلیم خودشو از آب بیرون بکشه و این بهترین ارثیه که من میتونم واسه بچه‌م بذارم. ولی غیر از این دو مورد چی؟ یعنی غیر از این دوتا چی؟ ما اگه بخوایم یه خورده بیشتر فکر کنیم، البته بیشتر زیست شناسا فکر میکنن به این نتیجه برسن، مسئله ژن هامون هستش. ما هممون 50% ژن هامون رو از پدرمون و 50% ژن هامون رو از مادرمون به ارث میبریم. البته اینجا من یه پرانتز باز میکنم که یه نکته خیلی مهم رو خدمتتون بگم. همه بچه‌ها یه ذره ژن بیشتری از مادرشون به ارث میبرن. البته به آقایون توهین نباشه ها، یه مسئله طبیعیه، یه مسئله ژنتیکیه، علمیه. هممون از مادرمون یه کوچولو ژن بیشتری به ارث میبریم. حالا اون ژنای چی هن؟ شاید واسهتون سوال باشه. ما یه اندامکی داریم داخل سلول به اسم میتوکندری که اصلا کارش این نیست که بخواد انتقال صفات داشته باشه یا همچین چیزی. اصلا کارش یه چیز دیگه است تو سلول. ولی خب یک دی ان ای داره و اون دی ان ای رو هر مادری به فرزند خودش انتقال میده. اگه بخوایم خیلی برگردیم عقب، همه ما یه دی ان ای مشترکی داریم که برمیگرده به حوا، مادر بیولوژیک همه ما. حالا جزو تئوری هایی که راجع به انسان خردمند گفته شده و این داستانایی که پشتش داره، ما هممون توی ژن‌های میتوکندری یه جورایی مشترک هستیم و هم از مادرمون به ارث میبریم. پس از نظر علمی امیدوارم کسی مخالف نباشه با این قضیه که ما از مادرمون ژن بیشتری به ارث میبریم. خب حالا برمیگردیم سر همون داستان ارث و میراث. گفتیم که اولین چیز خب پوله، همه بهش میرسن، بعد تربیته، بعدش میرسیم به مسئله همین ژن‌ها. خب چندین دهه است که کشف شده که صفات ظاهری ما و صفات رفتاری ما به وسیله ژن‌های ما انتقال داده میشن. صفات ظاهری مثل چی؟ مثل همین چیزی که همه داریم میبینیم. قد، وزن، حالا درونی مثلا حساب کنیم، میتونیم گروه‌های خونی رو حساب کنیم. اینا همه جزو چیزایی هستن که یه جورایی قابل لمسن. یه سری صفات دیگه داریم، صفات رفتاری. مثل چی؟ جدیداً یک سری ژن‌هایی کشف شدن که باعث میشن یک فردی به سمت جنایتکار شدن سوق پیدا کنه، یا اینکه به سمت دزد شدن، یا اینکه هر صفت رفتاری دیگه‌ای که شما فکرشو بکنین، عصبی شدن. پس غیر از صفات ظاهری، ما صفات رفتاری هم گفتیم که میتونه از طریق ژن‌های ما انتقال پیدا کنه. اما یه چیز خیلی جالب میخوام خدمتتون عرض کنم، چیزی که خودم بعد از خوندنش واقعا تعجب کردم و بعد از این که من نتایج این پژوهش رو خوندم، با هیجان به هر کسی که شما فکرشو بکنین زنگ میزدم، تعریف میکردم، گفتم میدونی فلان طور، بعد اونا هم همه مثل من تعجب میکردن. یعنی یه جمعیتی دور هم تعجب کردین. حالا امروز میخوام شما هم یکم تعجب کنین. این مسئله فقر هستش، چیزی که ما تو کل دنیا داریم میبینیم. فقر هم میتونه ارثی باشه. یه جورایی هم آدم تعجب میکنه هم ترسناکه به نظرم، چون که فقر طی پژوهش هایی که اتفاق افتاده دیدن که تا 3 نسل میتونه انتقال پیدا کنه. حالا بهتون میگم که چه شکلی انتقال پیدا میکنه و اصلا سیستمش چجوریه. این که تا 3 نسل انتقال پیدا میکنه یعنی چی؟
یعنی اینکه یه فردی رو شما در نظر بگیرین توی خانواده فقیر متولد میشه. خب بنده خدا میگیم دست خودش هم نبوده دیگه، هیچ کدوم از ماها دست خودمون نبوده که تو چه خانواده‌ای متولد بشیم. پس وقتی که حالا تو اون خانواده به دنیا اومد، حالا هر داستانی پشتش بوده کار نداریم، این اومده بزرگ شده، خودش تلاش کرده، کلی سعی کرده، حالا بالاخره یه کانال هایی پیدا کرده، یه روش هایی که پولدار شده، دری به تخته خورده و پولدار شده. آیا باز هم اون فقر همونجا تموم میشه؟ اون تأثیری که روی ژن های اون فرد گذاشته شده همونجا تموم میشه؟ جواب منفیه. یعنی اتفاقی که روی ژن‌های فرد میفته در این زمینه میتونه تا 3 نسل حداقل ادامه پیدا کنه. چرا میگم حداقل؟ یعنی اون نفر اول تونسته جلوی اون انتقال رو بگیره، باز هم از نظر مولکولی کاری از دستش بر نمیاد. حالا این چجوری منتقل میشه؟ فقر اصولاً حالا اقتصادی باشه، فرهنگی باشه، حالا یعنی یه جورایی هم فقر مالی هم فقر معنوی. این میتونه توی شرایط زندگی ما تأثیر بذاره، توی شرایط سلولی ما تأثیر بذاره و شرایط سلول ها رو به سمت التهاب ببره. هر چیزی که توی سلول ها باعث التهاب بشه، یکی از عوارضش این هستش که باعث میشه یک سری گروه‌های شیمیایی مثل متیل، مثل استیل، اینها میان میچسبن به توالی ژنی فرد و این یه جور برچسبه که روی دی ان ای فرد زده میشه و تا 3 نسل هم ادامه پیدا میکنه. شاید واسه خودتون فکر کنید که بابا فقر دیگه، حالا مثلا این همه مشکل داریم اینم روش، این همه مشکل تو دنیا وجود داره اینم روش. در صورتی که یه چیزی که خیلی هم باز جالبه هم خطرناکه این هستش که اومدن تحقیقات انجام دادن، دیدن که 3 تا عامل اصلی ما داریم برای تولد نوزادانی که عقب مانده ذهنی هستن، برای تولد نوزادانی که از نظر قلبی مشکل دارن. دلیل اول فکر میکنین چی بوده؟ فقر بوده. یعنی دلیل اولی که باعث به دنیا اومدن این نوزادان میشه که شما توی مناطقی از کل دنیا که بخواین بررسی کنین، چون ببینید این پژوهشی که صورت گرفته فقط مربوط به ایران نبوده، تو کل دنیا صورت گرفته و این پژوهش اعلام کرده که تولد نوزادان عقب مانده ذهنی توی خانواده ها و توی مناطقی که فقیر بودن بیشتر بوده. به خاطر همون مکانیزمی که خدمتتون عرض کردم، به خاطر همون داستان التهاب سلولی مولکولی که به وجود میاد توی بدن و برچسب‌هایی که زده میشه روی دی ان ای. و این نوزادان وقتی که به دنیا میان فقط خودشونو نیستن که درگیر میکنن، بلکه خانوادهشون و کل جامعهشون رو درگیر میکنن. عامل دوم برای به دنیا اومدن این بچه ها آموزش مادران هستش. یعنی مادرانی که سواد کمتری داشتن، منظورم باز از سواد آکادمیک نیست، منظورم آگاهیه. یعنی ربطی به این نداره که طرف پروفسور فوق دکترا داره پس خیلی آدم با سوادی محسوب میشه، نه واقعا چنین نیست. آگاهی هستش. مادرانی که آگاهی کمتری داشتن، میزان تولد این نوزادان توی اینا بالاتر بوده. و حالا سومین عامل هم سن بالای مادران هستش. حالا این سن بالای مادران رو شاید ما خیلی نتونیم کنترل کنیم، چون خیلی وقتا تصمیم شخصی به حساب میاد که حالا تا یه سنی یک فردی بچه دار نشه. ولی اون 2 تا اولیه که گفتم خدمتتون، یعنی اون فقر و آموزش مادران رو ما خیلی راحت میتونیم با استفاده از زیرساخت‌هایی که توی جوامع مختلف وجود داره کنترل کنیم. حالا شاید واسهتون جای سوال باشه که اصلا چرا باید اینا رو کنترل کنیم؟ باز اون یه نسل هستن و تموم میشن و میرن و خب حالا زندگی سختی داشتن، ولی واقعا اینطوری نیست. ما باید اول بتونیم این افراد رو شناسایی کنیم و شناسایی این افراد هم کار خیلی سختی نیست. با طرح‌هایی که به صورت پرسشنامه‌ای تهیه میشه خیلی راحت میتونیم اینها رو شناسایی کنیم. ولی یه سری چیزایی که روی شناسایی اینها هم تاثیر داره میخوام خدمتتون بگم که خیلی جالبه. منزوی بودن مادر نقش داشته توی بالا رفتن تعداد این بچه‌هایی که عقب مونده ذهنی هستند.
شغل فصلی پدر، چیزی که ما خیلی تو جامعه خودمون و حتی جاهای دیگه هم میبینیم، حتی تو استان خودمون مثلا میبینیم کار کشاورزی چیزیه که شغل پدرها فصلیه و مثلا طرف میگه که من این 3 ماه کار دارم، نمیدونه که 3 ماه بعد کار داره یا نه و این به صورت ناخودآگاه یک استرسی رو به اون خانواده القا میکنه و نتیجه اون استرس هم همون چیزی هستش که خدمتتون عرض کردم. سطح ارتباط اجتماعی خانواده، اینها واقعا عواملی هستن که باید بررسی بشن و این بچه‌ها رو ما بتونیم شناسایی کنیم. حالا بعد از اینکه شناسایی کردیم چیکار میتونیم کنیم؟ خب حالا شناسایی کردیم، باید یه راهکار بدیم دیگه، فقط شناسایی که فایده نداره. باید یه راهکار بدیم برای اینکه کیفیت زندگی اینا بهتر بشه. خب افرادی که عقب مانده ذهنی هستن، اینا خودشون درجه بندی دارن. با توجه به درجه بندی که این افراد دارن، ما میتونیم براشون سیستم‌های حمایتی داشته باشیم. مثلا اینکه حتی یک فرد عقب مانده ذهنی بتونه خودش لباس بپوشه، بتونه درخواست کمک کنه، بتونه از پول استفاده کنه، اینها خودش خیلی نقش مهمی داره تو بهبود کیفیت زندگی این افراد. و غیر از اون، اینکه ما بخوایم یه سری تست‌های ژنتیکی رو بر اساس این افراد داشته باشیم، یعنی ببینیم که چه ژن‌هایی و چه برچسب‌هایی در واقع توی ژن اینا وجود داره که باعث شده یک همچین نتیجه‌ای داشته باشه. بعدش میتونیم چیکار کنیم؟ میتونیم کیفیت زندگی خانوادگی اینها رو بالا ببریم. یعنی چی؟ اکثر این افراد خانواده‌هاشون استرس این رو دارن که فرزند بعدیشون مبتلا میشه یا نه. خب ما این زیرساخت‌های ژنتیکی این افراد رو بتونیم کشف کنیم و با توجه به زیرساخت‌های اجتماعی که میتونیم براشون فراهم کنیم و شرایط خانوادگیشون رو بهتر کنیم، میتونیم جلوی تولد تعداد بیشتر این افراد رو بگیریم. حالا چرا باید جلو تولد تعداد بیشترشون رو بگیریم؟ خب یه دلیل سادهش این هستش که بنده‌های خدا خب راحت‌تر زندگی میکنن، هر خانواده‌ای، هر آدمی دوست داره راحت‌تر زندگی کنه. ولی یه نکته خیلی جالب هست. ما همیشه شنیدیم که فرار مغزها باعث میشه که مجموعه ژنی جامعه ما تحت تاثیر قرار بگیره. فرار مغزها باعث میشه که جامعه ما همچین حالتی که الان ما میبینیم و یا کل دنیا رو همچین چیزی که میبینیم داشته باشه، یا بگیم فقط ژن‌های برتر هستن که از کشور ما دارن میرن و به کشورهای پیشرفته در واقع نیروی کاری و نیروی کمکی و ذهنی و مغزی میرسونن. ولی اینطوری نیست. ما اگه همین ژن‌هایی رو که الان داریم تو جامعه بتونیم حفظ کنیم و بتونیم براشون شرایط رشد شکوفایی رو فراهم کنیم و جلوی توالی فقر رو همین الان بگیریم، چیزی هستش که برای ما نتیجه خیلی درخشانی خواهد داشت و خیلی بهتر الان جلوشو بگیریم. ببینید یک فقر یه چیزیه که خیلی زیرپوستی تو همه دنیا داره زیاد میشه ولی هیچ وقت هم آمار درستی ازش ارائه نمیشه. شما مثلا کرونا رو که میبینید هر روز اعلام میکنن این استان اینقدر افراد مردن، این نمیدونم مبتلا شدن، نمیدونم اینقدر مرد بوده، اینقدر این بیمارستان بوده، ولی برای فقر ما همچین چیزی نداریم، در صورتی که تبعات فقر خیلی خیلی خطرناکتر و خیلی ترسناکتر از کرونا میتونه باشه. ممنونم از همه شما.